ویدیو قراره ببینی که تو کلاسای حضوری من چه خبره. بریم. کامل دیگه اوکیه. آره عالی. آخه خط کشم گرفته. آره خوب کردی. چقدر مبارک ها باشه بابا. آره که به زهرا میگم اینجا از این جاهای خطرناکی که من آره آدم نمیتونه جلو خودشو بگیره. عزیزم. اومدم در مورد پرسپکتیو به بچه‌ها میگم. پرسپکتیو ما 3 مدل داریم، پرسپکتیو 1 نقطه‌ای، 2 نقطه‌ای و 3 نقطه‌ای که توی کلاس نقاشیمون بیشتر 2 تا پرسپکتیو مورد استفاده قرار میگیره، پرسپکتیو 1 نقطه‌ای و پرسپکتیو 2 نقطه‌ای. پرسپکتیو 3 نقطه‌ای بیشتر توی گرافیک و تصویربرداری و اینجور کارا استفاده میشه. پرسپکتیو همون عمق دادنه، اینکه به جسم ما میایم عمق میدیم رو بهش میگیم پرسپکتیو. توی عمق بیشتری قرار میگیرن اجسام، مثلا 3 بعدی هن، 3 طرفش رو ما میبینیم، بعضی موقع ها فقط مثلا 2 طرف یا 1 طرفش رو میبینیم. هر چیزی که در راستای دید ما هستش اون میشه خط افق ما. یعنی اگه بشینیم من خط افقم الان میشه مثلا شونه شما اینجاست، ولی اگه بلندشم وایسم میشه مثل جاده. چطوره توی جاده که قرار میگیریم جادهمون تهش بهش میرسه، این خطوط موازی که به هم میرسن در نهایت که اون پرسپکتیو رو بر ما ایجاد بکنن، آره اون میشه نقطه گریز. ولی ممکنه تو خود جسم اصلی نباشه، انگار یه خط فرضیه. آره دقیقاً. آره خب خیلی وقت خود فارسی جز من آخه خدا میچسبه یا نه؟ نمیدونی چه ساعتی من چه میبینیم، یعنی این طرف که اینا باید در نهایت به هر چی دورتر میره به هم نزدیکتر میشه. میبینین؟ اینا داره به هم نزدیک میشه که برسن. خطوط عمودی همیشه عمودن، فقط سایزشون یعنی ارتفاعشون تغییر میکنه. چقدر عقب‌تر جسم رو میخوایم بکشیم این خطوط عمودی کوتاه‌تر میشن. خب بعد خط افق 2 تا هم میتونیم داشته باشیم. خط افق همیشه یه دونه است. در همیشه چون ما یه چش داریم، یعنی مثلا یه جفت چشم میگم. همه اجسام رو میایم تصور میکنیم توی مکعب قرار میدیم. خب مثلا این لیوان رو میایم تو اون مکعب قرار میدیم که همه اینا برامون رعایت بشه. متوجه این؟ بعد آروم آروم مکعب حذف میشه، ما میایم جسم رو میکشیم. دیگه قانونش رفته تو ذهنمون که وقتی این توی این شرایط قرار میگه چه حالتی خطوط استفاده میکنیم، حالا چه با خطکش چه با مدادمون. معمولا مداد همیشه همراهمون زیاد هستش، حالا ممکن اینو میکشم. آره برای تمیز کردن. بله بعد این باید به این برسه. این که رسید حالا از این و سلام چطوری خانم؟ خوش اومدی. قربونتم، دلم تنگ شده بود برات. قربونت برم. بفرمایید من یه دقیقه توضیحاتو بدم بعد میام پیشش. خیلی عالی. فقط اینو نقطه اینو نفهمیدم چجوری. الان میگم نقطه قانونی و بعد ازش تبعیت بکنه. این 2 تا خط بالا که با هم موازی هستن، حالا خیلی به نظرم درگیر این ریاضیاتش نشو. آره توی کشیدن متوجهش میشی. خب ولی اینا در نهایت باید به هم نزدیک شن به یه نقطه. همه خطوط موازی این طرفی باید به این نقطه برسن، خطوط موازی این طرفی همه باید به این اینجا. جون فقط یه تعارف کنم. من آدامس دارم. ای جان من یه دونه ای جونم عزیز. اینا خیلی فرق میکنه. اینا چیاسماستیکسه، اینا از درخته. آها عزیز، حالا ما تو ایران میگیم سقز نه؟ آره خیلی کوچولو فقط یه بعد صبور باشی بجویی. چند تا خیلی کوچولو بود. چه باحال. میدونم گفتم این آدم عادت کنه. خیلی خاصه. تو دهن آب میشه بعد نرم میشه بعد چی اسمش چیه؟ این اسمش خاصیت هم داره؟ خیلی خوبه. چی اسمش؟ چیاسماستیکس. من آدامس زیاد میخورم، میگم اینا بگیرم بهتره. بعد پشیمونم میشی. میگم اینقدر میخوری به پشیمونم میشی دیگه میزنیش کنار. منم ببینم چیه. خب چه باحال. مثل حالت نمکی. نه بس دیگه. مرسی. اینا آره اصلا شیرین نیست. اصلا شیرین نیست. چه باحال. من زیاد برشتم. نه؟ آره شاید نتونی حرف بزنی بعدش.
نه بذار بقیه‌اش بذارم نه چون دهن زدم کلاس میره هوا. وای من شما دیگه کلاس راحتی باید اینو بجوام. تارا نه ما نداره حق نداره. اگه خیلی از دست تو تارا. نه اوکی خب میخواین نه بگم باشم برای بچه ها خوبه نه؟ سوال میپرس دقیقا آره تفلکا. خب بذار اول اینو بگم باید از این آدامس سقیزی که یکی از بچه ها آورد سر کلاس نگم. گفت یه امتحان بکن آدامس مثل آدامس سقیزه. بعد هی بجوی بعد من گذاشتم تو دهنم مثل سنگ شد همینجور که میبینین و اصلا همون لحظه‌ای بود که می‌خواستم یه چیزی رو توضیح بدم و اصلا نشد. این اتفاق نیفتاد. مجبور شدم برام بندازمش دور و اصلا نمیتونستم باهاش کاری بکنم چون که اصلا یه حجم خیلی زیادی از این دونه ها ریختم تو دهنم. نمیدونستم چقدر باید بریزم و اینکه هی خب آب دهن آدم که ترشح میشه هیچی بماند و اینکه اصلا انقدر سفت و سخت بود اصلا مزاحم حرف زدن من بود. اینجوری نذارین آره شیب بدین بهش باشه. این اصلا به خاطر اینه داستانش این تخته. هم خط فرضی براتون یاد نه اوکی. یه نکته که داریم اینجا کار میکنیم برای کشیدن اجسام در ابتدا یه سری خطهای فرضی میذاریم. حالا این خط فرضی میتونه با یه نوار روبان باشه، یه نوار کاغذ، یه مداد یا هر چیز دیگه که فقط صاف باشه خطکش ازش کمک کنیم. شاید به شما هم کمک بکنه. حتما استفاده بکنید. آره خب چه خبرها؟ هیچ کاری نکردی؟ آفرین بابا آفرین. که ما بتونیم این تونالی‌تر در خیلی خوبه ها. اینم یه تمرینه خب ولی مثلا خوبه که من چند تا سوال دارم. حتما بعد من بپرس. یه شتفتم رو که جدید گرفتم اونو گم کرده بودم. خوب کردی جا رفتی همه جا بخورم برم که همه که پاوزی کوچو میکنم بتونم بکشم. بخاطر اون شتفتم دیگه یه جایی شد ولی من مطمئنم اصلا اشکال نداره. ببین مهم چیه تارا؟ اینکه نتیجه اون چیزی که میخوایم تو ذهنمون هست در. حالا تو ممکنه من تجربه خودم اینه که مثلا چه میدونم با این مداد خوبه با این وسیله خوبه ولی تو میری پیدا میکنی مثلا حتی میگه به منم میگی که من اینو امتحان کردم خیلی خوبه شما هم امتحان کن. خب چرا که نه؟ دستمون صاف یه چشم بسته این بالای این رو اینجا قرار میدم اینشو با انگشتم علامت میزنم مدادم و همونجا قرار میدم. یعنی الان ارتفاع این انقدره میام روی کاغذم علامت میزنم. خب از اینجا تا اینجا ارتفاع این کارمه و بعد دوباره همینجور اندازه میگه. یعنی اینجای مداد باید اینجا باشه جایی که علامت گذاری میخوایم بکنیم بعد اینجا باشه. خب پس چیزی که یاد گرفتیم این هستش که با مداد میتونیم به راحتی اندازه گیری بکنیم. فقط شرط داره اینکه دستمون حتما صاف باشه جامون حتما فیکس باشه و بعد یه چشم بسته و این رو مستقیم میگیریم اینجوری و الان صورت من اندازه گیری میشه. یعنی اینجای سرم گذاشتم تا چونم تا بتونم اندازه رو در بیارم. اینقدر شده اندازه سر من. حالا اگه بخوام اینو روی کاغذ بیارم این اندازه حدوده. نمیگم خیلی دقیقه ولی خیلی به ما کمک میکنه که تقریبا درستش بکشیم. این ساجده مثلا من اینو نگاه کنم و تو ذهنم پرسپکتیو رو تغییر بدم. نه هیچ وقت. آره ایرادشو دقیقاً تو دستتو صاف بگیر رو به این مداده. نه اینجوری صاف بگیر. آیا از اینجا تا اینجا رو توی یه خط میبینی یا نه؟ آره. خب شما اینجا بذار. نه خودت کج نکن. این خط گفتیم چی نکته اون چی خطای عمود همیشه عمود میمونن. این که حالا عمود نیست به خاطر خطای دستمونه. میدونم درس پرسپکتیو چیزی که هست یک نکته خیلی مهمی که داریم این هستش که خطای عمود همیشه عمود میمونن. فقط وقتی که عقب‌تر میرن کوتاه‌تر میشن کج نمیشن همچنان عمود میمونن. پس این نکته یادتون نره فقط قدشون کوتاه میشه چون هرچی جسم از ما دورتر میشه
مطمئنا کوچکتر میشه. اینکه اینجا باشه نکتهشو داری میگیری. آفرین. دفعه پیش یادت چی کشیده بودی؟ آفرین. آره. دفعه پیش اینو کلا کشیده بودی. حالا این مهمه که چقدر میبینی. حالا مرحله بعدی چون داری خوب پیش میری دارم بهت میگم از اینجا تا اینجا رو اندازه بگیر. هیچکس اینو اندازه نمیگیره که اینقدر دراز میکشه. نه اینجوری اندازه نمیگیریم. صاف مداد صاف. اینجوری. آره. چقدر میبینی؟ تموم شد و رفت. دست رو صاف کن. صاف. دست باید صاف باشه برای اندازه گیری. ساعتت خیلی خوشگله. اینقدر تموم شد. کارشو بکنه ما هم کار خودمون رو میکنیم. خب ولی خب اینو یه ذره کوچیک‌تره. مطمئنم یه ذره کوچیک‌تره. یه بار دیگه اندازه بگی. دقیق. دستت صاف نیست دیگه. اوکی؟ پس اینو پاک میکنیم، به این وصل میکنیم به این خطی دهانه لیوانتو. دهان لیوانش کوچیک‌تره. آفرین. تموم شده رفت. لاغر بد بشه. خب چی میشد آلمانیش گفتی؟ عمقش؟ اصلا عمقش تیفاش؟ آها اوکی. تیفاش باید کمتر باشه. اوکی. من باید تمرین کنم. یه همچین چیزی ما داریم. من چک کنم بعد برین اینو روش بکشین. باش. اوکی. یه سوال من الان این خط افقمو بر چه اساسی خب یه چیزی بگم. ببینید از اونجای شروع بکنین که جلوترین خطی شروع کنین که میبینین. جلوترین چیزی که به این خط کشه خورده یعنی خط فرض. اوکی. میخوام یکم یادآوری کنم. خطای عمود همیشه اعتماد به نفس ندارم که بگم اوکی یالا شروع نه کنیم. اونو که داشته باش آروم آروم من به دست میری بیشترشو. ولی الان مثلا من اینو شروع کردم خب مثلا اینجوریه. اوکی. ارتفاع اینجا تا اینجا رو با مدادت به دست بیاری. چی بود شخصیت اون رو شکل میده؟ اگه مثلا یه ذره چشم پایین‌تره اینه که اون شخصیت اون رو به وجود آورده وگرنه شکل مامانش میشه مثلا یکم بالاتر. آقا من یه چیزی که تو مجسمه هوریزونتال رو میخوام بکشم. بعد ورتیکال. ورتیکال رو در آوردی. خب تو هوریزونتال من اینو اگه میخوام بزنم رو کاغذ چجوری کجا بدونم که درسته؟ دقیقاً همینه. وسطش رو پیدا میکنی. حدودیه دیگه. همش میخواین حدودی در بیاری. خب تمومه. خب آفرین. پاشدی. آره مشکلتو فهمیدی. خیلی عالی. پس درسته. خب خط عمود چند تا داریم؟ اینم باید اینجوری باشه. اینجا چرا کجه پس؟ عالی. خوب شد. آره حالا بیام چکش کنم. زاویه ها میریم سراغش. این زاویه تقریبا درسته و از اینجا تا اینجا خیلی شده. درسته؟ من اندازه میگیرم. من راستش اندازه نگرفتم. همه جا اندازه بگیر. من اینوری تر میرم. جهت ها رو میام من چیز کنم. این مدادم میگیرم ببینم جهت این چقدر شیب داره. شاید اولش یکم سخت باشه ولی اینا رو میگم که اینو میبرم اینجا. این انقدر نیست. این اینجوریه. بنابراین آره شیبش اینجوریه. الان وقتی من اینو خودت اینو خواستی برسونی اینجا به زور به نازنین هم گفتم الزاما قرار نیست تو صفحه ما به هم برسن. کوچه بغلی به بغل به هم ایراداش خودت فهمیدی رفتی درست کردی. فقط اینجا یکم نسبت به این پهن‌تره. یعنی مربع ما باید داشته باشیم. برای شما مستطیله. شاید اندازه رو اشتباه گرفت. آره حالا شاید اندازه است ولی کلا چشمی هم خودت چک کن. بگو من اینجا یه مربع دارم بنابراین اینجا هم باید نسبت به این مربع تر باشه. پس این هم از اینو مربع. امیدوارم که کلاس امروز بهتون کلی خوش گذشته باشه. اگر که دوست داشتین از پکیج های آموزشی نقاشی استفاده کنین حتما به من کامنت بدین و از همین راههای ارتباطی که براتون توی کپشن گذاشتم با من ارتباط بگیرین. هم بگو بیشتر دوست دارید در مورد چه نکاتی توی نقاشی براتون ویدیو درست کنم. تا بعد.